حالا بزن آمپرش هم براتون بگم که دقیق‌تر متوجه بشید. برای آمپر گرفتن من اول از دور تند استفاده میکنم. مشکی کجاست؟ خب مشکی رو گفته دور تند. خب من مشکی رو بس کنم. اینو اینطور بگیرم شما هم ببینید 440 تقریبا 5 پیداست. خب این از این. حالا قهوه‌ای دور متوسط رو میخوام بگیرم. ببینید 310 تقریبا 305 و آبی که دور کنده چون داخل دور زیاد مشخص نیست چه خبره. 214 یعنی تقریبا 100 بین هر کدومشون آمپر هر کدومشون فرق داره. دور کند و تند و متوسط. خب این از این. پس مشخص شد این سیما به چه شکلی هست. ولی حالا چه اتفاقی افتاده که این در با این دور تاب میخوره؟ این سه سیم به کجا وصل میشن؟ ما که فقط یک رانینگ کامان و استارت داریم. شرکت ها اومدن چیکار کردن؟ شرکت سازنده اومده